وضع روحی همه انسان‌ها اینطور است که تا یک استغنایی پیدا می‌کنند طغیان پیدا می‌کنند، استغناء مالی پیدا می‌کنند به حسب همون مقدار طغیان پیدا می‌کنند، استغنای علمی پیدا می‌کنند به همون مقدار طغیان پیدا می‌کنند، مقام پیدا می‌کنند به مقداری که مقام پیدا کرده است طغیان می‌کنند. فرعون را که خدای تبارک و تعالی طاغی میگوید هست برای همین است که مقام پیدا کرده بود و انگیزه الهی در او نبود و این مقام او را به طغیان کشیده بود. کسانی که چیزهایی که مربوط به دنیاست اونها را بدون تزکیه نفس پیدا می کنند، اینها هرچه پیدا بکنند طغیانشون زیادتر خواهد شد و وبال این مال و این منال و این مقام و این جاه و این مسند از چیزهایی است که موجب گرفتاری های انسان است در اینجا و بیشتر در آنجا. انگیزه بعثت این است که ما را از این طغیان ها نجات دهد و ما تزکیه کنیم خودمون را و نفوس خودمون را از این ظلمات نجات بدیم.